من کامبیز قائم مقام از لس آنجلس هستم و این هشتمین جلسه خاطرات خودم رو دارم میگم. قبلنم چند سوال شده بود. این خاطرات کاملا شخصی است، مربوط به خود منه و من در رابطه با مسائلی که دور و بر من میگشت بیشتر صحبت میکنم. اون جاهایی هم که تونستم یا رب داشته سعی کردم که به کل ماجرا هم نگاه بکنم، ولی معمولا اتفاقاتی که دور و بر من افتاده، چون یکی از دوستان این مسئله رو طرح کرد که بیشتر مسائل خود ایشونه و در دور و بر کالیفرنیا است، خب من اونجا بودم، خاطرات همون که بگم معمولا از اونجاست. حالا مسافرتی که به مثلا به کنگره کنفدراسیون کردم، خب خاطرات اونجا هم گفتم، ولی معمولا بیشتر اون خاطرات. تمام این ها مال دوران به اصطلاح 65 به بالاست، 1965، یعنی 1965 تاریخی رو سال هاست یادم نیست، به بالاست در بقای مختلفی که اتفاق می افتاد و اینها رو گفتم. باسم من سعیم در اینه که بیشتر اون اتفاقاتی که دور بر من افتاده رو انجام بدم تا اینکه به اصطلاح به کل کار و مسائل ایدئولوژیک داستان بپردازم. گاهی وقتم که مجبور میشم داخل ماجرا شدم، ولی به طور کلی تا اونجایی ما صحبت کردیم که آقا من در لس آنجلس بودم، آمد بودم به لس آنجلس، گفتم خاطرات شخصی است، آمد بودم به لس آنجلس و در لس آنجلس یواش یواش اشکالات شروع به رشد کرد، پایه‌های اختلافات شروع به رشد کرد. چند دلایل مختلفی هم داشت که حالا من سعی میکنم یه مقدارش توضیح بدم و مهمترین مسئله ای که باعث اختلافات شد، یعنی پایه های اختلافات رو به جا گذاشت، دلیل خاصش این بود که جنبش دانشجویی یه اندازه‌ای میتونست رشد پیدا بکنه، یه نوع به اصطلاح وضاحت مخصوصی داشت. این بازار مخصوص به خاطر وجود سازمان‌های سیاسی، به طور کلی سازمان‌های سیاسی بودن که می‌گردوندن کل کار، و به خاطر این ماجرا تأثیرات افکار اونها باعث شده بود که توقع‌های بیشتری از سازمان‌های دانشجویی داشته باشن، یعنی اینکه صحبت سرنگونی رژیم غیره، حالا نه سربازی بود نه غیره بود نه جریانی بود، بعد انواع اقسام این مسائل و این اختلافات، و باعث این شد که در صورت در این زمانی که من دارم توضیح میدم اختلافات به رشد خودشون برسه، به بالاترین مرحله برسه. چند تا نکته دیگر رو باید توجه کرد در رابطه با مسئله سازمان دانشجویی. یکی این بود که سازمان‌های سیاسی یواشاش اونها هم فکر میکردن که وظایفشون در کنفدراسیون داره تموم میشه، باید یه قدم بالاتر برن، باید کارهای بیشتری رو انجام بدن، بدن این که آدم ها و اعضاد این همچین توقعاتی دارن. یه نکته مهم رو در نظر نمی گرفتن همشون، پایه های اجتماعیشون در درون کشور تقریبا وجود نداشت، یعنی پایه نساخته بودن، در خارج کشور خیلی قوی بودن، ولی در درون کشور با اون تجربه جبهه ملی تنها سازمانی بود که پایه داشت، ولی پایش هم داغون کرده بودن تو ایران، یعنی از طرف رژیم کاملا هیچ گونه فعالیتی به اون ترتیب نبود، لذا تماس با جبهه ملی ایران هم تقریبا کسی نبود، یعنی سازمانی نبود که سازمان متشکل فعالی نبود که باهاش آدم بتونه اون تماس ها رو بگیره. اینجیویجوال ها با هم تماس های میگرفتن افراد، ولی اون حالت کلی رو در اصلاد نداشته انجام بشه. بنابراین در فکر این افتاده بودن که به طور کلی باید خود این سازمان های سیاسی نقش بازی کنن، یعنی کارهای انجام بدن و غیره. حالا براتون چند تا نمونه میزنم که این به کجا کشید. در سازمان های طرفدار چین و ماویستا به طور کلی گفتم که همه مارکسیست بودن، چپ بودن، ولی با هم دیگه فرق داشتن من نظر این که به کدوم رهبری جریان و کدوم کتاب فلان اعتقاد هست.
بله. ولی در حال اونها منتقد به این بودن که جنبش جنبش توده‌ای باید باشه و امروز جامعه ایران هم جامعه فئودالیست و چون جامعه فئودالیست دهقانان تحت فشار شدید هم فقط و فقط تنها مسئله‌ای که مونده یک رهبری درسته که باید بره اونجا و اگر این رهبری درست بره چون جامعه ما جامعه دهقانیست یعنی و فئودالیست و مبارزین و اونهایی که به اصطلاح حرکت‌های اولیه رو باید انجام بدن دهقانان هستن یعنی کپی چین داشت انجام می‌شد و نتیجتاً به مجردی که به اصطلاح بخش روشنفکر جامعه یا بخش به اصطلاح شروع کنندگان و وارد ایران بشن و بتونن یه مقدار فعالیت بکنن این ماجرا میتونه خیلی زود رشد بکنه و در اصورت همون تکرار ماجرای چین میتونه در ایران انجام بشه یا چه حالتی بود. متاسفانه اشکال کار در این بود که کشورهای مختلف شرایط مختلفی داشتن دورانهای مختلفی داشتن دورانها مرتب در حال عوض شدن بین الملل مرتب کشورهای بین الملل در حال عوض شدن آدمهاشون دارن عوض میشن دموکرات ها میان ریپابلیکن ها میان غیره میان اینا هر کدوم یه نوع به اصطلاح روش های مختلفی دارن نجاتا شما نمیتونی یه دونه اتفاقی که افتاده کپیش بکنین چون این ماجرا در کوبا بود بعضی از چپ ملی ها خیلی علاقمند به این داستان بودن که باید تکرار کوبا بشه رژه دوبرم اون کتاب رو نوشته بود که در صورت میشه تکرار بشه داستانی که در کوبا اتفاقات هرگز هم تکرار نشد تو بولیوی و غیره و این برور دیدیم که این کار انجام نشد نتیجتاً کاری که کردن این بود که شما اول بتونین آدم‌های رو بفرستین به ایران که نگاه بکنن اوضاع به چه ترتیبه بعدم تعداد اینا رو زیاد بکنن اینا برن در دهات و شروع بکنن جمع‌آوری و غیره و به اصطلاح شیپور انقلاب و به زمان غیره یعنی چه حالتهایی در کار بود نتیجتاً آقای کوروش دکتر کوروش لاشایی از کسانی بود که به ایران فرستاده شد و ایشون از فعالین و جز بخشی از رهبران سازمان انقلابی بودن اشکال کار در اینجا بود که گفتم بسیار جالبه که من کتاب آقای کوروش لاشایی رو خاطراتش رو در بعد از انقلاب خوندم یعنی ایشون بعد از انقلاب اومدن خارج و در کالیفرنیا زندگی کرده من هرگز ندیدمشون ولی با ایشون مثل که آقای شوکت با ایشون مصاحبه کردم و کتابی دادم بیرون خاطرات ایشون من این کتاب رو خوندم و در مقابل تمام این خاطرات هایی که خونده بودم غیره تأثیری که این کتاب رو من گذاشت عجیب و غریب بود که یه آدم به چه مرحله‌ای تو زندگی و چه تجربیاتی رسیده و باعث بسیار تأسف زندگی این آدم بود که یه زندگی چه ترتیبی گذاشته و چه آرزوهایی وجود داشته و نجدتاً ایشون من الان کتاب جلوم نیست زیادم نگاش نکردم ولی چند وقت پیش که خوندم دو سال پیش مثلا که خوندم اینش در اصلا تیکه هایی که ازش یادم اینی که ایشون 6 ماه در ایرانه و هنوز هیچ کسی بیشتر که از فامیلش غیره هیچ کسی دوربرش نیمده یعنی نتونسته اون شیپور رو شروع میکردن فقط احتیاج به این داره که یکی بره و کبریتو بزنه و کبریت هرچی زده آتیش نگرفته و عملا باعث این شد که کوروش لاشایی دستگیر بشه چون اینجا و اونجا میرفت و منزلش عوض میکرد غیره برای این عالم یه فعالیت هایی میخواست انجام بده و حالا یا لش دادن یا هر ترتیب شد یا دنیس ماجرا چی شد ولی در اصل گرفتن و بردنش در تلویزیون خیلی هایی دیگه که بردن در تلویزیون نیخواه و غیره هم با آسان قبل از ایشون ولی ایشون سازمانی رفته بود و نوعش فرق داشت با اونهای دیگه و در تلویزیون خب معمولا کسی که میگفتن تو تلویزیون بهش میگفتن چی بگه و چیزایی هم که میگفت خاطر چیزایی از به اصطلاح
خارج کشور رو نمیدونم چپی ها و غیره و انواع اقسام میگفت که اینا همه ضد مردم ایران کار میکردن. از این صحبت ها نتیجتا هر که میوردن این بود. این باعث میشد که کوروش روشایی بشه یکی از منفورترین چهره های سازمان دانشجویی به اصطلاح خارج در خارج کشور، حالا داخل نمیدونم چقدر چیز بود، که توقع عجیب و غریبی بود واقعا الان که یادم میفته. این انتظار این بود که هر کی رو میبرنش توی نمیدونم پشت تلویزیون ساواک میبرتش، ایشون باید محکم واسطه و مقاومت کنه، مثل نمیدونم چریکایی که در ایران گرفتن پاشو بریدن، نمیدونم سیگار رو به چیز شاموش کردن، هرگز نگفت و نتیجتاً بسیاری از اینها جانشون رو دست دادن. ولی صحبت این بود که درسته این کار یا غلطه این کار. آخه ما آدم نمیتونه توی کشور خارجی بگیره بشینه و صحبت این بکنه که آقا لنگش کن و شما مقاومت کنید تا آخر قضیه فلان کنید و غیره. و این بحث اون وقتا پیش نمی آمد و هر کسی که میرفت و می بردنش سازمان امنیت رو نمیدونم تو تلویزیون می آمد شدیداً مورد انتقاد قرار می گرفت و عملا حتی این سازمان هم تو سر اون سازمان می زد که آقا آدم مال تو بودی که همچین حالتی بود. من یادم میاد آقای ولی سیادت یکی از فعالین اون دوره بود و آدم خیلی خوش فکری بود تو جریانات، حداقل خاطرات هم از اون دورش هنوزم دوست خوبم، ولی از خاطرات هم از اون دورانی خیلی خوب فکر می‌کنم. با وجود این که جبهه ملی حساسیت زیادی به این داشایی این تیپ آدم ها پیدا کردن که این آدم هایی که رفتن خود روخت و فلانی حفاظ شدن، ولی این یه نفر آدم آمد واسطاد و گفت الان وظیفه ماست که از آدم مثل داشایی دفاع بکنیم. خیلی هم تعجب کردیم ما دوروبری ها که این چرا این حرف داری میزنه که ما بعد از این دفاع کنیم. صحبت چی شدم این بود که آقا شما باید یقه اونایی که گرفت اینو گرفتن رو باید بگیرین، نه یقه اینو، یقه اونایی که دست اینو پیچوندن رو باید بگیرین، نه این که یقه این آدمی رو که تحت شکنجه قرار گرفته. ولی صحبت های ایشون به جایی نمیرسید به دلیل این که نوع به اصطلاح فعالیت در سازمان دانشجویی به این ترتیب بود که شما باید تا آخرین نفس چیزا سروت هاشون هم هرگز دن هم علی یادم نیست چه ترتیب بود، قدمی به عقب تا دم مرگ فلان سرودا این ترتیب بود و نتیجه دم این فرهنگ رشد پیدا میکرد. فرهنگ غلطی هم بود، حالا که میگذره آدم میفهمه، ولی اون وقت آدم فکر میکرد که اینها تقصیر دارن که در آشرات وای نمیستن تا وقتی اگر همه باستن تا ته ماجرا حل میشه. اینجوری نبود قضیه، آدم نمیدونه چقدر مقاومت داره، چقدر دست منو به پیشونم میتونم باستم، چقدر نمیتونم باستم. و این ماجراها باعث این شده بود که در اصل یه وضعیت به خصوصی به وجود آمده بود. ولی با تمام تفاصیل با سازمان ها گفتم چیزشون در به اصطلاح وظایفشون و حدشون رو فکر میکنم در کنفدراسیون فکر کردم تمام شده و حالا باید قدم بالاتری بذارم. این بود که در بخش جبهه ملی بخششون همونطور که قبلا گفتم طرفدار جنگ چریکی شده بودن و این بود که آقا شما تنها رایی که میتونین یه دیکتاتور رو ببرین با زوره و چون اونا دارن زور خرج میدن و برای این کار هم مردم هم آمادن، برای اینکه مردم تحت فشار وحشتناکن و میتونن یه کاری رو انجام بدن و نتیجتاً باید جنبش چریکی چه پایه های شهرها رو فلان میکنه بعد این کار نتیجتاً این برای قضیه هم کار روش میکرد. اون برای قضیه هم مرتب داشتن آدم های مختلف رو میفرستدن به ایران برای اینکه بتونن یه همچین برنامه باشه. بسیار از اینا دستگیر شدن، تعدادشون کشته شدن. یادم میاد از چریکایی که مانجر پیم آقای حامدی بود که دبیر کنفدراسیون هم بود، رفت با ایران برای اینکه جریانات رو نگاه بکنه برای پایه های جنبشی چریکی بید بچه تو ایشون هم در اصلاح توی جریان زده خورده فلان کشته شد. درسته که خاطراتی که از این آدم دیدم، آدم نه آدم دعوایی بود نه آدم جنگاوری بود و چطور رفته بود ایران، آدم بعد با اون دوستانی که
باش بودن و الان بیشتر سوال بکنم چه ترتیب بود که همچین حالا، ولی تعداد داشت زیاد میشد. صحبت رفتن به ایران انواع اقسام به اقسام شد که آقا دارن میرن جبهه ملی ها که یه بخششون رفتن خاورمیانه و اونجا گفتن پایگاه باید درست کرد و از اون پایگاه باید رفت به ایران. بخش عظیمی هم نرفتن، با این ماجرا مخالف بودن و فکر میکردن این کار نمیشه، ولی در اصورت اونایی که موافق بودن تعدادشون بیشتر بود برای اینکه جوان ها. ولی در اصورت این نکته بسیار بسیار مهم بود در جنبش دانشجوی اون روز که آقا داستانی که بعد یک چه شروع کرد و بعد این راه رو باید به این ترتیب رفت و کاملا باید داخل مملکت شد دیگه، از خارج مملکت به اون ترتیب نمیشه. چند تا اشکال وجود داشت که ما هیچ وقت توجه به اون اشکالات نمی کردیم که این که چرا جنبش دانشجوی ما نمی گیره. اولا اون جریانات که از خارج آمده بودن مثل یونان، مثل پاپاندورا و غیره که آمده بودن، اینجا کارمالیس نمی دونن، مرینا مرکوری غیره، اینهایی که بخش عظیمی آمده بودن تو خارج پایه‌ها رو گذاشته بودن، جنبش اصلی در درون یونان بود و اینها آمده بودن بیرون بدارن که میگرفتنشون غیره که بتونن پایه ها رو تو بیرون قوی تر بکنن، جریان دنیا رو به اصطلاح جهانی رو دور بر خودشون بگیرن. این ماجرا در رابطه ماجرای فیلیپین به همین ترتیب پایه های اصلی در درون کشور بود، اینها آمده بودن بیرون که بتونن کمک بگیرن، بتونن نمیدونن در سراسر جهان تبلیغات بکنن. ویتنام به همین ترتیب، همین اصل مطلب اونجا بود. در آمریکای لاتین به همین ترتیب میبینی، یعنی حتی کسترو اینا که آمده بودن بیرون پایه های اجتماعی در درون کشورشون نگه داشته بودن که بتونن رابطه با اونا پیدا بکنن غیره یا چی کاری رو بکنن. در صورت که مال خارج کشور همچی چیزی حتی اونجا که من اطلاع دارم نبود، یعنی پایه های اجتماعی اینهایی که در خارج کشور بودن در ایران نبود. در خارج کشور بسیار پایه داشتن، تمام دانشگاه زیر نظر کنفدراسیونی ها بود همه جا، ولی یه نکته اصلی این بود که در درون کشور اون ماجرا نبود. نتیجتا خب عملا باعث شکست میشد، همون که حتی اونهایی که در درون کشور بودن مثل سازمان چریکای فدای خلق و غیره، اینها شدیداً مورد ضرب و شتم رژیم قرار گرفتن، دونه دونه رو اعدام های وحشتناک کردن، نمیدونم شکنجه های وحشتناک. نتیجتا کل سازمان چریکای حداقل قدرت سازمان چریکای نیروی به اصطلاح حمله کننده و نیروی نظامی سازمان چریکا کاملا در جامعه اپن رفت و اینها آمدن خارج کشور و در بسیارشون در کنفدراسیون شروع کردن فعالیت کردن. همون وقتایی بود که سازمان دانشجویی تقریبا به اواخرش رسیده بود و به اصطلاح اون رشد بیشتر اختلافات دیگه در جنبش دانشجویی بود تا به اصطلاح روابط. یعنی طوری شده بود که تمام جلسات دانشجویی و کنگره های آخر به اصطلاح کنفدراسیون سر و صدا و اختلاف و دعوا توش بود شدیدن که چطوری باید ادامه بدن و غیره، و این تبدیل به تنفر میشد به خصوص در سطح جوان ها. حالا بالایی ها این کنترل رو داشتن که بتونن روابط خوش رو معاملیه داشته باشن، ولی اونهایی که جوان تر بودن این کنترل نبود، فقط دشمنی پیش می آمد، اختلاف پیش می آمد با هم دیگه به اصطلاح باشن ما هم دیگه به جای بحث دعواهای مختلف انجام میشد و نتیجتاً یواش یواش آدم میدید که داره این پایه ها داره متزلزل میشه و داره به اصطلاح بین میره. نتیجتاً تو روابط خارجی هم این داستان پیش میامد، یعنی قبلا شما یه خبر تو خارج از کشور آدم با سازمان های مختلف آدم فعالیت داشت و پیره، ولی این سازمان های مختلف هم پیشتیم میدیدیم به یه جاهایی داشت میرسید که روابط ها باز مشکل تر میشد و غیره.
نتیجتا این پایه ها باعث این شد که در کنفدراسیون هر کی ساز خودشو بزنه، هر شهر ساز خودشو بزنه، هر سازمانی ساز خودشو بزنه، و گاهی اوقات یه دفعه آدم میدید مثلا از سازمان فلان نمیدونم اروپا یه اطلاعیه جدیدی آمده و دستورات جدید آمده از یه جای دیگه، همچنین حالتی میشد. بعدن یه افراد سعی میکردن با سازمان های سیاسی خودشون تماس بگیرن و از طرف دستورات اونها رو بیشتر انجام بدن تا دستورات مشترک کنفدراسیون. نتیجتاً تو حالا کنفدراسیون به چه ترتیب تو اروپا انجام میشد، من فکر کنم خارج کشور وحشتناک‌تر زیادتر بود، یعنی جنگ ها و غیره و اینها شدید انجام میشد. نتیجتاً پایه های تجزیه کنفدراسیون برقرار شد در اوج فعالیت و در اوج تعداد، یعنی دیگه دانشگاهی نبود که در رسل کنفدراسیون نباشد، محل هم دانشگاه بود برای که اکثریت آدم هایی که اینجا بودن دانشجو بودن، مثل الان نبودن، تعدادی هم پدر مادرها بودن و خانواده ها بودن، انگوش شمار تو جریاناتی که موجود بود. این باعث این شد که در حال وضعیت کنفدراسیون از اون حالتش بره بیرون و بتونن یعنی یه تعدادی برای خودشون شروع کنن به کار کردن. من تو جبهه ملی متوجه این ماجرا شدم که در صورت اعضای جبهه ملی، بچه های جبهه ملی اصرارشون رو این بود که آقا باید ما کنفدراسیون خودمون رو درست بکنیم و بتونیم این تو سازمان های دیگه داشت انجام میشد و اونها هم دنباله این بودن که جاهایی برای خودشون بگیرن. در این حال خب تو ایران هم یه تحولات و حرکت هایی به وجود میاد، به وجود آمده بود و گفتم بحث عمده بود که تا اونجایی که میتونن آدما برن ایران، ولی خیلی بسیار خطرناک بود رفتن به ایران برای اینکه میگرفتن و معلوم نبود چه بلایی به سر به اصطلاح اینایی که خارج کشور فعالیت کرده بودن انجام بشن. و نتیجتا بعدها که جریانات اسلامی تو ایران شروع به کار کرد، یه نوع پایه های به وجود آمد تو ایران که بتونه این آدم ها برن ایران، که اون داستان کاملا جدا و مفصلی داره که باید در یه دوران دیگه شروع کرد و آدم های مختلف هم که تجربه دارن بتونن این برنامه هاشون این تیکه ها رو انجام بدن، یعنی بگن. ولی در حال پایه های کنفدراسیون دیگه از هم پاشیده شد و نتیجتاً در آمریکا رو من دارم میگم، در اروپا هم به همین ترتیب بود، ولی در آمریکا چون شاهدش بودم، سازمان طوفان در خوش، سازمان کنفدراسیون، سازمان انقلابی در خوش، اتحاد کمونیست برای خودشون سازمان داشتن و جبهه ملی هم هم داشتن. اینا خودشون خانه ایران های مختلف دیگه درست شد در جای مختلف، 5 تا خانه ایران نازن در جنوب و 6 تا خانه ایران در فلان جا در شهرهای مختلف و این داستان ها به وجود آمد و عملا دیگه اون قدرت عجیب و غریب یک پارچه یه وجود نداشت در کنفدراسیون. از نظر من دیگه کنفدراسیون نبود و همه اینا فکر میکردن هنوز کنفدراسیونی هستن، ولی دیگه اون کنفدراسیون به اون ترتیب نبود، ولی فعالیتشون کنار نذاشته بودن، منتها فقط تبلیغ یه چیز میشد، اونم تبلیغ تفکرات خودشون بود که توی یه همچین ماجرای انجام میدادن و میگفتن و عملا وضعیت به خصوصی در صورت پیش آمد. و من سعی میکنم که این برنامه هم چون وقتم تموم شده تموم بکنم، در دفعه آینده بتونیم بگیم که این سازمان ها چطوری تونستن با هم دیگه چجوری ادامه کار دادن. خیلی ممنون و خدا شما.